چرا ما برای خیلی چیزا ارزش قائلیم؟ چرا خودمون رو محدود کردیم؟ لذتمون دیگه مصنوعی شدن. چرا فکر میکنیم شجریان صدای قشنگی داره؟ چرا فکر نمیکنیم خودمون بهترین صدای دنیا رو داریم؟ اصلا چرا واسه خودمون کنسرت نذاریم؟ حالا تالار وحدت رو بهمون نمیدن؟ حموم خونمونو که نگرفتن. مگه زندگی ژانر تراژدی، کمدی و درام نداره؟ خب پس چرا بریم سینما؟ چرا به خودمون نخندیم و گریه کنیم؟ چرا بریم سواحل جنوب فرانسه و اسپانیا؟ مگه کیش خودمون از اونجا چی کم داره؟ چرا بریم رستوران ایتالیایی پاستا با پنیر مازارلا بخوریم؟ چرا نریم زیر درخت هلو بشینیم حرف بزنیم؟ میخوام تو خیابونا یه تابلو بزنم که بگه سگ دو ممنوع، ساده لذت ببر. باید ساده فکر کنی. همه رفتنی، میگن 2 روز بیشتر نمونده. خب پس بیا لذت همین 2 روز رو ببری. مگه چیه؟